رئیس جمهور جو بایدن روز جمعه به آلمان سفر کرد. سفر آقای بایدن به منظور ایجاد فشار جهت اتحاد فرااتلانتیک است. در جریان این سفر بایدن بالاترین افتخار غیر نظامی آلمان به دلیل مشارکتش در روابط بین اتلانتیک را کسب کرد. بایدن همچنین از آلمان برای حمایت از اوکراین در حالی که جنگ با روسیه ادامه دارد قدردانی کرد. ما در آستانه یک زمستان بسیار سخت قرار داریم. ما نمیتوانیم تسلیم شویم. ما باید حمایت خود را حفظ کنیم. به نظر من ما باید تا زمانی که اوکراین به صلح عادلانه و با دوام مطابق با منشور ملل متحد دست یابد ادامه دهیم، تا زمانی که یک بار دیگر کرامت انسانی غالب شود. حمایت از اوکراین همچنین محور دیدارهای بایدن با رهبران بریتانیا و فرانسه بود، جایی که آنها درباره طرح پیروزی ارائه شده توسط رئیس جمهور اوکراین ولادیمیر زلنسکی بحث کردند. همانطور که واضح ساختم، از طرح رئیس جمهور زلنسکی برای صلح عادلانه حمایت میکنیم. بسیار مهم است که این صلح هر شکلی که است برای او و مردم اوکراین قابل قبول باشد. سفر آقای بایدن در خلال درگیری شدید در غزه با خبرهای مبنی بر اینکه نیروهای اسرائیلی رهبر حماس را کشتند صورت گرفت. حماس گروه تروریستی شناخته شده توسط ایالات متحده با حمله خیره کننده به اسرائیل در 7 اکتبر سال گذشته جرقه جنگ در شرق میانه را برانگیخت. مرگ رهبر حماس یحیی سینوار بیانگر لحظه از عدالت است. خون امریکایی ها، اسرائیلی ها، فلسطینی ها و آلمانی ها و بسیار کسانی دیگر روی دستش بود. من دیروز به صدر اعظم اسرائیل گفتم که بیایید این لحظه را به فرصت برای جستجوی راه برای صلح و آینده بهتر در غزه بدون حماس تبدیل کنیم. رهبر آلمان با این دیدگاه بایدن موافقت کرد. مرگ سینوار رهبر حماس که مسئول حمله تروریستی وحشتناک بود، امیدواریم امکان آتش بس در غزه و توافق برای آزادی گروگان‌های حماس را فراهم کند. برای آلمان این دیدار یک روزه تاریخی و مملو از محتوای خوب بود.